اولین بار فقط توی 12 سالگی ایشون من ایشون به طور گذرا دیدم، ولی بعدها آشنایی مهممون از روزهایی که برای دانشکده افسری میخواست بره و واقعا هممون از خواهرم، برادرم، پدرم و همه خانواده بهش عشق میورزیدیم به عنوان یک انسان فوق‌العاده. تو اون سن و سال خیلی انسان برگزیده‌ای بود، هم از نظر ورزشی و تعهدات خوبی که داشت که فقط برای خدا اگه کاری رو داشت میکرد. حسن دانشکده افسریش تموم شد، سال سومش میخواست ستواندو بشه و رفت و درجه گرفته بود و ستواندو شده بود. اومد خونه ما و گفتش که من میخوام به عمتون شیرنی بدم، اینکه ستواندو شدم. همه گفتن درس داریم و اون گفت اینطوری، این گفت اونطوری. من گفتم که نه، من درس ندارم، من میام. اتفاقا فرداش امتحان انگلیسی داشتم. ما رفتیم فیلم اسپارتاکوس با برادرم و با حسن رفتیم و اصلا هیچ وقت ما به هم ابرازی نکرده بودیم در مورد عشق و علاقه ای که نسبت به هم داریم، ولی اونجا یک گردنبندی خیلی هم معمولی، نه طلا نه چیزی، گردنبند بیزی شکل بود، اونو داد به من، گفتش که من اینو میدم به کسی که توی دنیا از هر کسی برام عزیز داره. دیگه ما رفتیم یه چمدون خریدیم 14 تومن با مادر حسن، با هم دیگه بلیط قطار گرفتیم و رفتیم. اندیمشک رسیدیم، دیدیم حسن توی راهن اندیمشک وایساده. درست موقعی که روز پیروزی انقلاب بود، روز پیشش اتفاقا روی گوشه بازوی دستش یک برجستگی پیدا شد، اصلا ورم کرد و باد کرده بود که احتیاج به عمل شد و رفت بیمارستان ارتش عمل کرد، که اومد خونه باید استراحت میکرد، همه باند پیچی بود دستش، که همون روز انقلاب هم پیروز شد. خیلی هم خوشحال بود از اینکه خداوند اینجوری بهش کمک کرد، بدون اینکه درگیری داشته باشه، بدون اینکه مسئله پیش بیاد، از خیلی مسائل دور بود و دستش به طرف مردم هیچ وقت بلند نشد. آبشن حسن از بچگی هم خیلی سر پرشوری داشت و خیلی شجاع و نترس بود و ورزش خیلی علاقه داشت، یعنی همیشه بیشتر بعد از درس و مدرسه تو باشگاه و برنامه های ورزشی بود. حتی میگفت گاهی اوقات حاضرم که در روز 1 ساعت یه سری به کارات کمک بکنم، ولی تو ورزش تو بکنی و قرآنم بخونی.